حالا که مرزبندیش مشخص شد، سرم رو میگیرم بالا تا به همون اندازه‌ای که رفتم بالا برام سر تیز مخروط رو درست کنه. وقتی که ادان Effortless Building رو توی بازی نصب می‌کنید، همینطور که می‌بینید یک کتاب به بازی اضافه میشه. وقتی که وارد کتاب میشید، همچین صفحه براتون نمایش داده میشه که تمام گزینه‌های این ادان رو به شما داره نشون میده. خب من اینجا کلوز رو میزنم تا بهتر بتونیم وارد بخشای اصلی این ادان بشیم. گزینه اول که نوشته دیسیبل یعنی اینکه این ماد الان غیر فعاله و هیچ تنظیماتی الان روشن نیست. میریم سراغ ایر بیلد. و بعد از اینکه گزینه رو انتخاب کردم باید دان رو بزنم تا به طور کامل این حالت فعال بشه. خب همینطور که از اسمش مشخصه یعنی اینکه من میتونم روی هوا بلاک بذارم و همینطورن که میبینید گزینش برام فعاله که هر جایی که این علامت داره نشون داده میشه همونجا بلاک رو میذاره. خیلی راحت میتونید روی هوا بلاک بذارید. بخش بعدی بخش لاین هست که خط ممتد میده. وقتی که روشنش میکنید 3 تا گزینه بهتون میده. منظور از پین اینه که وقتی که این قسمت رو روشنش کنم تنظیماتی که اینجا وارد کردم روی همون بخش ست میمونه که به نظرم یه بخش بیفاید است چون که اصلا عملا کاری انجام نمیده. بخشای مهمش این دو بخش بعدیه یعنی استریت که میشه خط ممتد و بیزیر خطیه که حالا به شما نمایش میدم. نمیتونم توضیحیشو بهتون بگم، باید بهتون نشونش بدم. استریت رو انتخاب میکنم و دان رو میزنم. خب همینطور که بهتون گفتم بهم خط ممتد میده و وقتی که فاصلم زیاد بشه همینطور که میبینید بازی به طور اتوماتیک روی اون نقطه زوم میکنه که واقعا به نظرم قابلیت خیلی جذابی میاد. حالا مثلا من تا 5 بلاک این قسمت رو میکشم. خب حالا میخوام که مثلا خط ممتد به سمت بالا درست کنم. حالا یکم دیگه فاصلش رو بیشتر میکنم. 5 بلاک میارم مثلا بالا. نه 6 تا. اینم از این. هم میتونید به کمکش خط افقی درست کنید و هم عمودی. و اما نوبت میرسه به گزینه بیزیر. تفاوت این حالت با بخش استریت اینه که همینطور که میبینید هر جهتی که بهش نگاه کنید به همون جهت این خط تغییر مسیر میده. و همینطور مثلا من اگر که بخوام یه خط صاف اینجا درست کنم باید یه بار روی صفحه کلیک کنم تا این قسمت برام ست بشه. همینطور که میبینید اون قسمت در همون حالت مونده و دارم بخش بعدی رو جایگذاری میکنم. مثلا تا اینجا میخوام بیاد، دوباره اینجا. برای اینکه حالا بلاک مورد نظرم جایگذاری بشه باید اسنیک برم و صفحه رو تاچ کنم یا اینکه روی صفحه بزنم تا همینطور که میبینید بلاک مورد نظرم سر جاش قرار بگیره. و اما نوبت میرسه به بخش بعدی یعنی بخش وال که این قسمت هم بهمون 2 تا گزینه میده. گزینه اولش بیلد هست که وقتی دان رو میزنم فعالش میکنم. همینطور که میبینید مثلا من میخوام که یک دیوار 7x7 درست کنم. پایینش می نویسه یعنی تو شما تا هر زمانی که سرتون رو بگردونین به همون اندازه برای شما بلاک میذاره. یه بلاک 7x7. و همینطور که میبینید این قسمت دیوارم ساخته شد. دیوارم دیوار ساده هست که اصلا فضای خالی بینش نداره. اگر که بخواید مثلا پنجره چیزی درست کنید بهتره که از حالت هالو استفاده کنید. این قسمت باعث میشه که فقط فریم دیوار ساخته بشه و بخش داخلیش خالی بمونه. به این صورت. همونطور که دیدید فضای مابینش خالی موند. حالا اگر که بخوام مثلا به این قسمت طرح بدم میتونم دوباره این قسمت رو اینطوری بذارم و این شکلی میتونم طرحش رو عوض کنم. بخش بعدی بخش فلور هست که دقیقاً مثل همون بخش وال عمل میکنه ولی این برای کف سازی استفاده میشه. دوباره وقتی که فیلد رو انتخاب میکنم
یک کف کامل بهم تحویل میده. دوباره 7 در 7. حالا اگر که مثل دیوار بخش هالو رو فعال کنم، همینطور که میبینید فضای داخلیش باز میمونه و تکمیل نمیشه. یک فریم بهم میده که مثلا شما میتونید خیلی راحت به کمکش یه دونه استخر یا یه دونه حوض کوچیک درست کنید. بخش بعدی بخش دایگونال لاین هست که خط مورب میده. دقیقاً مثل بخش لاین دوباره ما این قسمت ها گزینه استریت رو داریم و بیزیر. بیزیر که دقیقاً مثل همون بخش بیزیر توی لاین عمل میکنه، پس باهاش کار ندارم، میرم سراغ استریت. استریت به هم خط ممتد میده ولی در حالتی که مورب باشه. هر جایی که من سرم رو بچرخونم در همون جهت به هم نشون میده که مثلا این قسمت دیوار تو ساخته میشه یا خط تو ساخته میشه. مثل قبلی این قسمت رو هم 7 در 7ش میکنم. اینم از این. نوبت میرسه به دایگونال وال که میتونم به کمکش خیلی راحت یه دونه دیوار مورب درست کنم. اول از همه مرزبندیش رو مشخص میکنم که تا اینجا باشه. حالا ارتفاعش رو هم مثلا میبرم تا 7 بلاک بالاتر تا دوباره به هم یک دیوار 7 در 7 بده. شما میتونید هر اندازه که دوست داشتید تغییرش بدید. حالا اگر که بخوام فضای بین این دیوار خالی بمونه، دوباره مثل گذشته هالو رو انتخاب میکنم. از این استفاده میکنم، از دیپ سلیت فضا رو مشخص میکنم به این صورت. ارتفاعش رو میبرم تا این قسمت بالا تا اینجا و همینطور که میبینید یک دیوار برای من ساخت که بینش باز هست. و اما نوبت میرسه به بخش بعدی، یعنی بخش سلوپ فلور که زمین شیبدار میتونیم با این قسمت درست کنیم. خب روی فیلد ماد ستش میکنم و دان رو میزنم به این آسونی. حالا مثلا من میخوام که یه مرزی رو مشخص کنم. مثلا دوست دارم که از اینجا شروع کنم به بلاک گذاشتن. باید تا این قسمت مرز بندیش رو تعیین کنم. وقتی که تعیین شد ارتفاع بهش میدم که بره مثلا تا این قسمت. خب همینطور که میبینید خیلی راحت به من یک زمین شیبدار داد. حتی میتونید با کمک این قسمت سقف‌های زیر شیربونی هم درست کنید. حالا مثلا من میخوام که روی این قسمت یه بخشی رو درست کنم که فضای داخلش خالی باشه. کافیه که دوباره برم توی کتاب و بخش هالو رو فعالش کنم. دان رو بزنم. بعد دوباره مرزبندی رو از اینجا مشخص میکنم تا اینجا. حالا بهش ارتفاع میدم. خب همینطور که دیدید خیلی راحت این قسمت رو درست کرد. مثلا اگر که اینجا پله باشه این قسمت میشه دستگیره های پله. حالت بعدی حالت کیوب هست که شما میتونید به کمکش خیلی راحت مکعب درست کنید. بخش اول که نوشته فیلد و به کمکش وقتی که بخواید مکعب درست کنید اول از همه باید مرزبندی رو مشخص کنید. حالا من میخوام که یه مکعب کوچیک درست کنم، نمیخوام زیاد بزرگ باشه. مثلا یه مکعب 5 در 5. این از این. اول مرزش رو مشخص کردم، حالا بهش ارتفاع میدم تا حجم دار بشه به این صورت. خب وقتی که این قسمت رو خرابش میکنم همینطور که میبینید همه جا پر بلاکه، یعنی فضای داخلیش خالی نیست. برای اینکه به هم فضای خالی بده کافیه که برم توی کتاب بازم و هالو رو فعالش کنم. خب باز مکعب میسازم، البته این بار روی مکعبی که قبلا ساخته بودم. مرزش رو مشخص میکنم 5 در 5. حالا این بار وقتی که من این قسمت رو تخریبش کنم همینطور که میبینید فضای داخلی رو به هم یک فضای خالی میده.
یعنی میتونم به کمک این قسمت خیلی راحت فضای داخلی یک خونه رو درست کنم، بعد روش سقف و تزییناتی که نیاز دارم رو بسازم. اینم از این قسمت. بخش بعدی که بخش اسکلتون هست چه کاری انجام میده الان بهتون نشون میدم. دوباره مرزبندی رو 5x5 مشخص میکنم و تا اینجا. خب همینطور که دیدید به جای اینکه به هم یک مکعب کامل بده، فریم اون مکعب رو برای من میسازه. میریم سراغ گزینه بعدی که گزینه بعدی هست سرکل یا همون دایره. وقتی که فعالش کنم همینطور که میبینید ایون یعنی چی؟ یعنی اینکه به من یک دایره کامل میده. اگر که آن ایون رو فعالش کنم ممکنه که به هم زاویه بده و باعث بشه که دایرم به یک شیء بیضی شکل تغییر شکل بده. حالا فعلا روی همین تنظیماتی که هست انجامش میدم که بهتر به شما نشونش بدم. مرکز دایره رو مثلا اینجا میذارم باشه. وقتی که این قسمت رو انتخاب میکنید خیلی راحت برای شما دایره رو میسازه. حالا اگر که بخواین جزئیات بیشتری به شما بده باید شعاع دایره رو افزایش بدین که من تا این قسمت افزایشش میدم تا اینجا. چون که شعاع دایرم بیشتر شد جزئیات دایره رو بیشتر برای من درست کرد. خب حالا میرم سراغ گزینه بعدی که گزینه هالو هست. دان رو میزنم. دوباره مثل بخشای قبل که بهتون هالو رو نشون دادم این قسمت هم دوباره همون کار رو انجام میده. دوباره این قسمت رو تا این قسمت میکشم و همینطور که میبینید فقط ضلع خارجی رو برای من میسازه و فضای داخلی همچنان خالیه. و اما نوبت میرسه به گزینه بعدی که آن ایون هست. وقتی که دان رو میزنم حالا میخوام اینجا یه دایره جدید درست کنم تا اینجا. میبینید همینطور که بهتون گفتم زاویه دارش میکنه دایره رو. یعنی اینکه شما میتونید به کمکش خیلی راحت بیضی درست کنید. و این قسمت خیلی راحت برای من یه حالت بیضی شکل درست کرد. دوباره اگر که بخوام از هالو استفاده کنم مثل همون دایره میشه. به خاطر همین دیگه این کار رو انجام نمیدم چون که شبیه همون دایره هست. میرم سراغ بخش بعدی. بخش بعدی بخش استوانه هست یا سیلندر. دوباره مثل همین گزینه‌ای که برای دایره داشتیم برای سیلندر هم داریم، ولی با این تفاوت که میتونم به این دایره ارتفاع بدم. خب شعاع دایره رو مثلا تا اینجا میکشم تا اینجا. خب همینطور که میبینید مرزبندیشو داره با رنگ سبز نشون میده. حالا باید بهش ارتفاع بدم. مثلا ارتفاعش رو میذارم 19 که کلا بشه یک فضای 19 در 19. وقتی که تخریبش میکنید همینطور که میبینید فضای داخلیش به طور کامل بسته است. اگر که بخواید همچین اتفاق نیفته باید حتما گزینه هالو رو انتخاب کنین. حالا من میخوام که یه دونه برج مثلا این قسمت درست کنم. اول از همه مرزش رو مشخص میکنم تا اینجا. حالا بهش ارتفاع میدم تا مثلا ارتفاع 17. خب کافیه که من این قسمت رو تخریبش کنم و همینطور که میبینید یک فضای کاملا باز به هم تحویل میده که داخلش هیچ بلاکی نیست. از قبل یه دونه بلاک رو گذاشتم اینجا که مثلا بشه رأس همون کره‌ای که میخوام درست کنم یا مرکز همون کره‌ای که میخوام درست کنم. خب بلاک رو میذارم اینجا پایین این کابلستون. بعد ضلع آخرش رو میچسبونم به این قسمت. خب همینطور که دیدید خیلی راحت برام یک شیء کروی درست کرد. حالا یه سوال، برای چی من اون بلاک رو روی هوا گذاشته بودم؟ به خاطر اینکه حالت کروی رو به طور کامل برای من بسازه. میریم سراغ گزینه بعدی که گزینه سمی سیرکل یا همون نیم دایره هست. رأسش رو قرار میدم تا این قسمت
میکشمش و همینطور که میبینید یک نیم دایره برای من درست کرد. میبینید یه حالت هوریزونتال هم داره. افقی. افقی چیه؟ روی زمین نیم دایره درست میکنه. این حالت عمودیش هست، اینم حالت افقیش. خب رفقا، اگر که تا این لحظه از این گیم پلی آموزشی خوشتون اومده که دارم بهتون افورتلس بیلدینگ رو آموزش میدم، خیلی خوشحال میشم که همین الان بزنید روی دکمه سابسکرایب و کانالم رو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله هم فعال کنید تا از گیم پلی های بعدی و همینطور گیم پلی های آموزشی بعدی با خبر بشید. و همینطور توی کامنت ها بگید بهم که مثلا برای آموزش های بعدی چه ماد یا چه ادانی رو بهتون معرفی کنم و آموزش بدم. خب بخش دام یعنی چی؟ یعنی گنبد. اگر که من گنبد رو انتخاب کنم و دان رو بزنم، به جای اینکه به هم یک نیم دایره معمولی بده که میشه 2 بعدی، به هم یک گنبد 3 بعدی میده. به این صورت. یک تفاوتی که این گنبد با کروی داره اینه که این نصف کره بعدی رو توی زمین میسازه. ولی وقتی که شما از گنبد استفاده کنید یا همون دام، نصف بعدی دیگه در کار نیست. اگر که حالا رو فعالش کنید که بخش گنبدیتون تو خالی میشه و میتونید توی فضایی گنبدتون حرکت کنید. نوبت میرسه به بخش کان یا همون شیء مخروطی. خب دقیقاً مثل همون بخش دایره رأسش رو مشخص میکنم و شعاعش رو تا این قسمت مثلا میکشم. حالا که مرزبندیش مشخص شد، سرم رو میگیرم بالا تا به همون اندازه‌ای که رفتم بالا برام سر تیز مخروط رو درست کنه. همینطور که میبینید به همین راحتی سر مخروطی شکل رو برای من درست کرد. حالا اگر که من حالا رو انتخابش کنم، دوباره مثل همین قسمت برای من یک فضای مخروطی درست میکنه، با این تفاوت که داخلش خالیه. همینطور که میبینید فضای داخلیش خالیه. همینطور که میبینید بخش ساخت و ساز اجسام به طور کامل گفته شد و بهتون آموزشش دادم. حالا میرم سراغ کپی پیست. اول از همه بخش کپی رو فعالش میکنم. دان. خب برای اینکه بتونید به راحتی از این گزینه استفاده کنین، باید که اول از همه ضلع خارجی فضایی که میخواین کپی کنید رو انتخاب کنید. که ضلع خارجی مثلا این قسمت میشه اینجا. حتی با دست خالی هم میتونید ضلع خارجی رو انتخاب کنید. مرزش مشخص شد. حالا کافیه که من ارتفاعم بهش بدم تا فضای داخلی که این بخش مخروطی هست کپی بشه. خب همینطور که میبینید این فضا برای من کپی شده. حالا میتونم هر جا که دوست داشتم یه نسخه از این رو بسازم. مثلا میذارمش اینجا. خیلی راحت، یا مثلا اینجا. به همین راحتی. حالا شاید بخوام که مثلا این قسمت رو داشته باشمش. همینطور که میبینید توی این قسمت توی این اسلات برای من ذخیره شده. اگر که پیست رو بزنم، این دیگه توی این قسمت برای من ذخیره میمونه. یعنی اینجاست. میتونم حتی اسمش رو تغییر بدم. مثلا اسمش رو بزنم آن که همون مخروط هست. دان رو که بزنم دیگه من اینجا سیو دارمش. حالا مثلا من این قسمت رو اشتباه گذاشتم. باید مثلا میذاشتمش اینجا، اشتباه گذاشتمش اینجا. حالا میخوام از این قسمت برش دارم به طور کامل جابجاش کنم تا بیاد اینجا. کافیه که برم توی بخش کپی پیست دوباره. این بار بخش کات رو فعالش میکنم به جای کپی. دان رو که بزنم دوباره باید اول از همه مرزبندیش رو مشخص کنم. شما میتونید هم با دست خالی این کار رو انجام بدید، هم با بلاکی که توی دستتون هست. بعد برای اینکه به طور درست انجام بشه باید به بلاک نزدیک بشین. خب بخش خارجی من میشه اینجا. هنوز اون قابلیت زومش به درستی کار نمیکنه.
مثلا تا اینجا میشه. حالا باید بهش فضا بدم یا همون ارتفاع میشه تا اینجا. خب این کپی شد. هنوز کپی نشده، بذار یه باری کپیش کنم. الان کپی شد. میبینید همینطور که مشخصه از روی زمین کلا اونو برش داشت. حالا مثلا من میخوام که بذارمش اینجا. به همین راحتی. تمام. اون فضایی که اشتباه گذاشته بود اینجا رو کلا برش داشت و گذاشتش یه جا دیگه و کپیش کرد. دوباره میتونی از همین نسخه جاهای دیگه هم استفاده کنی. به همین راحتی. این هم از این. خب رفقا، نوبت میرسه به بخش ردیف سمت راست که کویک اکسس هست یا همون دسترسی سریع. همینطور که میبینید یه عالمه اینجا دوباره گزینه هست. یه عالمه که نه، اینجا هم چند تا گزینه مفید داریم که مهمتریناش پالت هست، دیگه مودیفایر و آندو ردو. این دوتا گزینه‌های خیلی خوبی هن. مثلا همینطور که دیدید من اینجا چند تا بخش مخروطی رو گذاشتم. حالا میخوام که حذفشون کنم یه تعدادشون رو. کافی که من آندو رو بزنم. مدام آندو رو که بزنم اینا هی ازشون کم و کمتر میشه. میبینید؟ یه دفعه ممکنه اشتباه کنید و یه سازه رو به طور کامل با این کار حذف کنید. مثلا من اینجا حذفش کردم. دوست دارم که دوباره برگرده سر جاش. کافیه که ردو رو بزنم و همینطور که میبینید دوباره جسمی که رفته بود برگشت سر جاش. به همین راحتی. خب نوبت میرسه به بخش مودیفایرز. این قسمت همینطور که میبینید ما میرر رو داریم، اری رو داریم و رادیال یا همون رادیال. مهمترین بخشش بخش میرر هست که خیلی کمک کننده است. این دوتا بخش رو بهتون بهتره که فعلا آموزش ندم چون که خیلی دردسر داره و کارتون رو سخت میکنه. بهترین بخش میرر هست. فعالش میکنم. وقتی این قسمت قرمز بشه این قسمت سبز میشه که یعنی فعاله. اینجا نوشته که مرکز رو موقعیت من قرار بده. پس من همین رو میزنم. بعدش کلوز رو که بزنم همینطور که میبینید یک خط محوی رو برای من اینجا درست میکنه. اگر که من مثلا این قسمت این بلاک کابلستون رو بذارم همینطور که میبینید خیلی راحت یک بخش متقارن رو در این قسمت دوباره قرار میده. حالا اگر که بذارمش اینجا دوباره همین کار رو با این قسمت انجام میده. یعنی شما میتونید خیلی راحت یه دونه مثلا دیوار درست کنید که نصفه دیگه‌اش رو این قسمت برای شما بسازه. مثل آینه عمل میکنه و دقیقاً داره همون قسمت برای من سقف رو درست میکنه. حالا مثلا این قسمت رو هم درستش میکنم و اینم از این. بخش میرر دقیقاً به این صورت کار میکنه. نوبت میرسه به پالت رنگی. همینطور که میبینید داره این پنجره رو به هم نمایش میده. اگر که من هاتبار رو انتخاب کنم هر بلاکی که گذاشتم این پایین در پالت رنگی من وقتی که مثلا میخوام دیوار بسازم قرارش میده. حالا باید دان رو بزنم. بعد از اینکه این قسمت رو انتخابش کردم باید مثلا این قسمت وال رو انتخابش کنم. از همین گراس استفاده میکنم تا اینجا. همینطور که میبینید خیلی راحت از این پالت رنگی من که توی اینونتوری هست استفاده کرد و همچین حالتی رو برای من ساخت. خب حالا میرم توی قسمت بعدیش ببینم این چیه. اگر که روی اسلاتس باشه و دان رو بزنم یه بار دیگه مثلا من دیوار رو میسازم. همینطور که میبینید یه همچین حالتی رو به هم نمایش میده. اینجا یه دونه درت بود ولی اینجا با انتخاب اسلات درت ها رو کامل این قسمت هم استفاده کرد. خب بخش بعدی بخش دیستریبیوشن هست. اگر که مثلا این رندوم این حالت رو به هم میده یا یه حالت غیر منظم. اگر که اسپرید رو انتخابش کنم و ببینم انتخاب شد، بله ببینم بله انتخاب شده.
اگر که من از این حالت استفاده کنم جلوه پالت من تغییر میکنه. ببینید همین شکل تغییر کرد. حالا اگر که مثلا از این ور شروع کنم گرس ها از این قسمت شروع میشن. کلا شما میتونید به کمک ماد effortless building این همه کارهای منحصر به فرد رو انجام بدید و خیلی راحت بیلدهایی که دوست دارید رو بسازید. تمام بخشای مهم این effortless building رو بهتون آموزش دادم. خب رفقا، خیلی سپاسگزارم که تا آخر این گیم پلی آموزشی با من همراه بودید و آموزش ادان effortless building برای ماینکرافت بدراک رو با من تماشا کردید. امیدوارم که از این قسمت و آموزش خوشتون اومده باشه. خیلی خوشحال میشم که کانال یوتیوبم رو سابسکرایب کنید و زنگوله کناریش هم فعال کنید تا از قسمت‌های بعدی که میذارم و همینطور آموزش‌های بعدی هم با خبر بشید. و همینطور فراموش نکنید که عضو کانال تلگرامم بشید و این ادان رو از اونجا برای خودتون دانلود و توی بازیتون نصبش کنید. خب تا قسمت‌های بعدی و گیم پلی و آموزش‌های بعد، خدا نگهدار.